گرافیک بازی کامپیوتری همیشه جزء عناصری بوده که ما را هنگام بازی کردن حیرت زده میکنه و نسل به نسل از قدیم تا الان پیشرفت‌های خیلی زیادی کرده و در کنار گیم پلی یا داستان، گرافیک بالا جزء موارد ضروری است که گیمرها خیلی بهش علاقه‌مندن و دوست دارن بازی مورد علاقه‌شون گرافیک بالایی داشته باشه و یک سری از گیمرها هستن که اصلا بازی اگه گرافیکش پایین باشه سمتش نمیرن. توی این ویدیو میخوام 20 عنوان با گرافیک سنگین و خفن بهتون معرفی بکنم که همین الان میتونید تجربهش کنید و ترتیبم بین عناوینی که میگم وجود نداره. پس لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. برید تا آخر ویدیو با من همراه باشید. بازی کالیستو پروتوکل که خالقان سری دد اسپیس ساختنش به یک بازی جذاب در ژانر ترس و بقا هستش که جزو زیباترین گرافیک‌های نسل نهم تا به جای کار بوده بازیش. واقع‌گرایی شدید در ساختار محیط و شخصیت‌ها گیرایی و باورپذیری بازی رو به طور چشمگیری بالا برده و اتمسفر جذاب بازی به سرعت شما رو غرق در خودش می‌کنن. طراحی عالی کاراکترها و هیولاها، نورپردازی کاملا نسل نهمی و حالی در کنار رنگبندی خاص محیط‌ها علاوه بر فضاسازی تنوع بسیار خوبی به محیط‌های بازی داده و روان بودن انیمیشن‌های حرکت شخصیت اصلی و انیمیشن‌های مربوط به درگیری‌های خونین و مرگبار کاراکترها همگی دست به دست هم دادن تا تجربه گیرا برای مخاطب شکل بگیره. فورزا هورایزن 5 بدون شک جزو یکی از بهترین بازی‌های ریسینگه که با گرافیک خیلی بالا میتونید تجربهش کنید. وجود مراحل متنوع و جذاب در کنار طراحی بسیار خوب ماشینا در یک مپ جذاب در مکزیک با آب و هوای پویا مثل بارون و طوفان شن و گیم پلی به شدت اعتیادآور این بازی در کنار موسیقی جذاب باعث شده تا به بهترین بازی آرکید ریسینگ طرف باشید که میتونه ساعت‌ها سرگرم کنه و چشم رو از زیبایی‌اش سیر نکنه. یه نکته جالب که در مورد سری بازی فورزا هورایزن باید بهتون بگم، کلا بازی ماشینی توی شب اگه توجه کرده باشید دید خیلی خوبی مثلا بازی بهتون نمیده و بازی فورزا جوریه که توی شب به لطف ری تریسینگ و کلا نورپردازی خیلی خوبی که داره، دید خیلی کافی داره، دید خیلی خوبی داره و نورپردازی که توی شب توی بازی وجود داره بازی رو خیلی خیلی جذاب‌تر کرده از این نظر و به نظرم جزو بهترین بازی‌های ریسینگ تاریخه. بازی د لاست آف اس پارت 2 بدون شک شاهکار قسمت دوم بازی لاست آف اس که در سال 2020 منتشر شد، جزو بهترین گرافیک و انیمیشن‌های چهره رو در زمان خودش داشت و در کنار داستان فوق‌العاده و میخکوب کننده که روایت می‌کرد، گیم پلی خیلی کامل‌تر و خفن‌تر نسبت به نسخه اولش داشت و تجربه بی‌نقص رو به ما میداد. بازی د لاست آف اس پارت 2 برای کنسول‌های PS5 ریمستر شده تا این بازی جزو زیباترین بازی‌های نسل نهم هم قرار بگیره. اگه بازی د لاست آف اس تجربه نکردید، لحظه‌ای درنگ نکنید و فوراً سراغ این بازی شاهکار برید. بازی افلکت ریکیو نسخه دوم این بازی که ادامه ماجراجویی خواهر برادری به اسم آمیسیا و ریوگا هستش منتشر شده که گرافیک این بازی به شدت زیبا و جذاب و شخصیت پردازی کمیاب کاراکترها و اتمسفر مثال زدنی بازی در کنار گیم پلی مخفی کارانه و درگیر کننده باعث شده تا با یکی از جذاب‌ترین جلوه‌های بصری نسل نهم روبرو بشیم. در بازی کلی موش وجود داره که به لطف قدرت نسل نهم کنسول‌ها سازندگان تونستن تعداد بیشماری از این موش‌ها رو که همشون هم تکون می‌خورن و در بازی یه جوری فیزیک دارن جای بدن و سری از موش‌ها رو توی بازی شاهد هستیم که گیم پلی بازی هم خیلی مواقع حول محور همین موش‌ها میچرخه. شخصیت پردازی بازی به قدر قویه که شما رو غرق در رابطه بین این دو خواهر برادر می‌کنن. از محیط‌های تاریک و شهری که وحشت ناشی از خیزش موش‌ها بر اون غلبه کرده تا دشت‌های وسیع و سرسبز شاهد جهانی با اتمسفر گیرا و غنی هستیم. هل بلید 2 به جرئت میتونم بگم این بازی جزو گرافیکی ترین گیم‌های است که تا به امروز منتشر شده. فقط کافیه به جزئیات چهره سنوها دقت بکنید، به قطرات بارونی که هنگام نبرد روی سلاح‌ها و بدنش رو می‌ریزه، انگار که داریم یه فیلم سینمایی رو بازی می‌کنیم. گیم پلی بازی ترکیبی از حل کردن معماها، گشت و گذار در محیط‌های بازی و نبردهاست که به دلیل نقشه کپچر کردن تمامی صحنه‌های نبرد بازی شاهد یکی از واقع‌گرایانه‌ترین نبردها هستید. بازی هل بلید 2 از نظر صوتی هم تجربه بی‌نقصی است و فقط کافیه بازی رو با هدفون تجربه کنید تا متوجه حرفای من بشید. این بازی از تمامی قابلیت‌های آنریل انجین 5 به خوبی بهره برده. جلوه‌های بصری بازی هم به حدی واقع‌گرایانه زیبا پیاده‌سازی شده که اولین باری که من بازی تجربه کردم واقعا بهت‌زده شدم. جزئیات محیط، نورپردازی، بافت پرجزئیات، حرکت و انیمیشن‌های صورت کاراکترها همگی چند لول بالاتر از عناوین دیگر هستند و شک نکنید و همین الان برید بازی رو تجربه بکنید. بازی رساری برای کنسول‌های ایکس باکس هستش و روی سرویس گیم پس هم قرار داره. گوست آف سوشیما این بازی نه تنها جزو بهترین بازی‌های سامورایی هستش، بلکه جزو بهترین عناوین جهانباز تاریخ صنعت ویدیو گیم هم هستش. بازی گوست آف سوشیما روایتگر یک داستان حماسی و شورانگیز و طراحی یک دنیای فوق‌العاده پویا که در فعالیت‌های پرتعداد عمیق و متنوع وجود داره. در کنار این عناصر یک سیستم مبارزه پرچالش و تکنیکی هم با جلوه‌های بصری و شنیداری فوق‌العاده از آن در اومده که اگه علاقه‌مند به سری بازی‌های سامورایی ژاپنی هستی به هیچ عنوان نباید بازی رو از دست بدید.
تیکن 8 گیم پلی هیجان انگیز و سرعتی، موسیقی پر انرژی، شخصیت‌های نوستالژی و دوست داشتنی در کنار گرافیک هنری خیره کننده و انیمیشن‌های پرزرق و برق تنها بخشی از ویژگی‌های مثبت این بازی هستند. اگر طرفدار بازی فایتینگ هستی و دلت یه بازی با گیم پلی خفن و گرافیک خیره کننده بخواد، تیکن 8 برای تو ساخته شده. گرز 5 فقط کافی یکی از عناوین گرز آوار رو تجربه کرده باشین تا متوجه بشین که چی میگم. گرز 5 یک بازی شوتر سوم شخص اکشن و خونین است که به مبارزه با لوکاسا در بازی میپردازید و درگیری‌های هیجان انگیز و به شدت خونین رو تجربه میکنید که به لطف جلوه‌های بصری به شدت زیبا و اتمسفر مثال زدنی باعث خلق تجربه ناب شده. بازی گرز 5 هم جزء انحصار ایکس باکس هستش و همونطور که میدونید تمام بازی‌های انحصار ایکس باکس روی سرویس گیم پس وجود دارن و میتونید همین الان برید تجربهش بکنید و لذتش رو ببرید. خب نوبت میرسه به یکی از پرچمداران پلی استیشن یعنی گاد آف وار رگناروک. شخصیت پردازی خفن کاراکترها و رابطه عمیق کریتوس و آتروس در کنار داستانی غنی و نبردهای هیجان انگیز به لطف جلوه‌های گرافیکی بی‌نظیر این بازی تجربه میخکوب کننده رو در اختیار گیمرها قرار میده. سری بازی‌های گاد آف وار که دیگه نیازی به تعریف نداره و یکی از بهترین انحصاری‌های تاریخ و انحصاری پلی استیشن هستش که هر گیمر رو به نظر من میتونه راضی بکنه و از بازی لذت ببرن که اگه تا الان تجربهش نکردین و دنبال بازی گرافیکی با داستان خیلی خفن و گیم پلی خیلی عالی هستی، شک نکنید و بی وقفه برید سراغ بازی گاد آف وار رگناروک. به نظرم به جای اینکه به ردت رو بگید بازی، باید بهش بگیم یک زندگی، اثری چشم نواز، درگیر کننده و سراسر شگفتی که در جای جای جهان پهناور بازی پر از جزئیات و اتفاقات مختلفی است که هیچ وقت واسمون تکراری نمیشه. گرافیک و جزئیات بیشمار این بازی میتونه سرلوحه کار بقیه شرکت‌ها قرار بگیره، از محیط‌های مختلف و پوشش گیاهی و آب و هوای کوهی و مختلف تا گیم پلی بی‌نقص و درگیر کننده، همه اینا از شرکتی مثل راکستار فقط برمیاد. بعد اگه تجربهش نکردید شک نکنید و فوراً سراغ این بازی برید. مایکروسافت فلایت سیمولیتور. فکر کنید بازی وجود داره که مپش کل جهان بازی باشه و به هر نقطه از کره زمین بخواید بتونید سفر بکنید. این بازی به قدری سنگین بود که اوایل مدت‌ها طول کشید تا تونستن بازی رو برای کنسول‌های ایکس باکس پورت بکنن و بازی بسیار عجیب و سنگینه. توی این بازی شبیه ساز پرواز کردن هواپیمای مختلفی وجود داره که کنترل کردن و پرواز کردن با هر کدومشون حس و حال متفاوتی داره. مایکروسافت فلایت سیمولیتور یک تجربه بی‌پایان، آرامش‌بخش و هیجان انگیز است که با گرافیک و جزئیات خفن بازی حتما بهتون پیشنهادش میکنم. این نکته هم بگم که حجم بازی خیلی بالاست و اینترنت بسیار زیادی مصرف میکنه و اینترنت پرسرعتی میطلبه. پس اگه این نکات براتون مهمه میتونید که از بازی کردن این عنوان چشم‌پوشی کنید، هرچند که خیلی بازی جذابیه، اما اگه اینترنت و حجم اینترنت براتون مهم نیست حتما برید سراغ این بازی. کالکشن آنچارتد لگسی آف تیوز باعث شده که دو تا از بهترین بازی‌های نسل هشتم رو با بالاترین گرافیک ممکن روی کنسول‌های PS5 داشته باشید. بازی که انگار داره یک فیلم بلاکباستر رو تماشا می‌کنید و از درگیری‌های شور و کلوغ بازی گرفته تا معماهای جذاب در دل غارهای مخفی و طنز بامزه‌ای که در اون بازی وجود داره، تجربه خاص و فراموش نشدنی رو بهتون هدیه میده. قطعاً یکی از زیباترین جلوه‌های بصری و بهترین استفاده از ری تریسینگ رو درون بازی‌ها متعلق به سایبرپانک 2077 هستش. شهر نایت سیتی درون بازی اونم در شب با اون همه نورهای رنگ و پاساب نور در کف خیابون‌ها و شیشه‌ها با داستان جذاب پر از جزئیات و گامپلی خفن بازی دل هر گیمری رو میتونه ببره. بازی ارزش خیلی بدی داشت، اما شرکت CD پراجکت رد با آپدیت‌های فراوانی که داد بالاخره بازی رو به جایگاه واقعی خودش رسوند و به یکی از زیباترین بازی تاریخ از نظر بصری تبدیل کرد. دد آیلند 2 اگه عاشق بازی زامبی محور هستی و دنبال کشتن زامبی‌ها، اونم به متنوع‌ترین راه ممکن هستی، به هیچ عنوان نباید دد آیلند 2 رو از دست بدید. بازی که داستان ساده و سرراسی داره، اما گیم پلی خفن بازی در کنار گرافیک خیره کننده محیط‌ها و کاراکترها و زامبی‌های بازی با صداگذاری به شدت جذاب، تجربه دلچسب از خون و خونریزی و کشتن زامبی‌ها رو بهمون میده. تنوع اصطلاحات در این بازی خیلی بالاست که ورود کردن در جهان بازی میتونید به دستشون بیارن و با عناصری مثل برق و آتش و اسید ترکیب کنید تا با راههایی که فکرش هم حتی به ذهنتون نمیرسه به سلاخی زامبی‌ها بپردازید. نوبتی هم باشه نوبت میرسه به آلن ویک 2، بازی که بیشتر شبیه به یک فیلم تا یک بازی. گرافیک واقع‌گرایانه بازی در کنار موسیقی بی‌نظیر و اتمسفر جذاب و سنگین بازی، تجربه تکرار نشدنی رو براتون رقم میزنه. استودیو رمدی موفق به خلق تجربه شده که با روایت دو ماجرا از دید شخصیت‌های ساگ اندرسون و آلن ویک یک تجربه بی‌نقص از نظر قصه‌گویی باشه. آلن ویک 2 به معنای واقعی کلمه هنر و جادوی صنعت گیم است که جزو بهترین عناوین سال 2023 بود. بادی کم قطعا هممون اولین باری که ویدیو منتشر شده از این بازی رو دیدیم فکر کردیم داریم فیلم می‌بینیم تا یک بازی. به قدری گرافیک این بازی و اتمسفر سازی و جزئیاتش بی‌نظیره که خیلی سخت میشه تشخیص داد این یک بازی یا واقعیت. متأسفانه این بازی فعلا فقط برای PC در دسترسه و خبری از انتشار این بازی روی کنسول‌ها فعلا وجود نداره. یک از معدود انحصاری‌های PS5 در نسل نهم که خیلی هم فروش خوبی داشت بازی اسپایدرمن 2 هستش. بازی که از نهایت قدرت گرافیکی پلی استیشن 5 بهره میبره و داستان پیتر پارکر و مایلز مورالز رو روایت میکنه.
انجام مهارت‌های مختلف در جهان باز شهر نیویورک در کنار سیستم مبارزه جذاب بازی و موسیقی متن بجا و جذاب و سورپرایزهای داستانی بازی حسابی سرگرمتون می‌کنه. یکی از نکات جذاب بازی پویا بودن هرچه تمام‌تر شهر نیویورک هستش. اگه طرفدار بازی‌های اول قهرمانی هستی و PS5 هم داری، همین الان بازی رو برو تجربه کن. اساسینز کرید والهالا. شرکت یوبیسافت همیشه فضاسازی‌های بی‌نظیری داشته و در ساختن شهرها و مکان‌های تاریخی تبحر خاصی داره. بازی والهالا بیشتر از اینکه یک اساسینز کرید خوب باشه، یک بازی وایکینگی خیلی خوب هستش. گیم‌پلی مبارزات بازی خیلی جذاب است و گرافیک و اتمسفر خفن بازی هم در کنار داستان جذاب به خوبی قرار گرفته. توی این بازی نقش‌آفرین جانباز با کشتی و یاران وایکینگیتون به شهرها و روستاهای اطراف یورش ببرید، منابع به دست بیارید و قوی‌تر بشید. اگه سریال وایکینگ ها تماشا کردین، شک نکنین حتما برید سراغ بازی اساسینز کرید والهالا که خیلی میتونین باهاش همزاد پنداری کنید. هورایزن فوربیدن وست. بازی هورایزن در یک جهان آخرالزمانی که ربات‌ها قدرت زمین رو در دست گرفتن جریان داره و ما در نقش ایلوی قهرمان بازی باید به مقابله با این ربات‌ها بپردازیم که حساباً تنوع بسیار زیادی دارن و رفتار شخصیت منحصر به فردی هم دارن. گرافیک بصری زیبا در جهان پهناور بازی که با انواع آب و هوای پویا، اقلیم‌ها و پوشش‌های گیاهی مختلف چه روی زمین و چه در زیر آب، در کنار گیم‌پلی جذاب با تیر کمان و داستانی زیبا، تجربه خاص و فراموش نشدنی رو به همراه میاره. و در آخر هم میرسیم به ریمیک بازی رزیدنت اویل 4 که برای ما گیمرها به شدت این بازی خاطره انگیزه و خیلی خوشحال کننده بود ریمیک این بازی برامون که تونستیم یاد و خاطره دوران بچگیمون رو با گرافیک خیلی بالا و گیم‌پلی امروزی تجربه بکنیم. تو این بازی شاید یکی از زیباترین بازی نسل نهم هستیم که در این بازی در نقش لیون اس کندی باید به دنبال دختر گمشده رئیس جمهور در روستای متروکه باشیم که اتفاقات زیادی در اونجا رخ میده. خب دوستانی بود از 20 بازی با گرافیک بالا که بهتون معرفی کردم. حتما نظراتتون توی بخش کامنت ها بگید که به نظرتون کدوم عنوان گرافیکش از همه بازی‌ها بیشتر بود و حقش کسب مقام اول هستش. اینم بگم که این یک کانتنت جدیدی بود که توی کانالم منتشر کردم و از این دست کانتنت‌ها برای توی کانال بیشتر بذارم به صورت حالا تاپ 10 تور موضوعات مختلف رو براتون دسته‌بندی کنم و ویدیوشو براتون آپلود بکنم. پس حتما این ویدیو رو لایک بکنید و کانال من سابسکرایب داشته باشید تا ویدیو بعدی رو از دست ندید. دمتون گرم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیو دیگه دوستان، فعلا پیس.